انقلاب‌های صنعتی در قرن 18 و 19 اروپا، انقلاب 1917 روسیه، استقلال هند، انقلاب 1980 لهستان، حتی انقلابی که سال 57 در ایران شکل گرفت. اعتصاب‌ها در تک تک این انقلاب‌ها نقش بسزایی داشتند. اعتصاب و حمایت از اعتصاب یک فرهنگ است یا لازمه انقلاب که ما ایرانیان آن را نداریم. آیا ایران امروز آماده انقلابی ملی هست یا نه؟ چرا مردم از پرستاران و از اعتصابی که پرستاران کردند حمایت نمی کنند؟ این موضوع این قسمت از برنامه وضعیت قرمز است. مهمان این قسمت میلاد آقایی است. روزی نه چندان دور خواهم گفت اینجا آبادان است. میلاد، اعتصابات و حمایت از اعتصابات یک فرهنگی یا لازمه یک انقلاب ملی؟ خب فکر می‌کنم یه پاسخ سومی بشه بهش داد. هم میتونه فرهنگ باشه، هم لازمه انقلاب هم هست. منتها این برمیگرده به کارکرد اعتصاب. اعتصاب از دوره‌ای پدید میاد که توی به ویژه حالا ما اعتصاب‌های کهن و که به عنوان شورش‌ها در نظر می‌گرفتن اگه در نظر نگیریم، ولی اعتصاب‌های دوره صنعتی که برمیگرده به اینکه کارگران می‌خواستن که یک ابزار سختی رو که میتونست تو اون شرایط فقر و گشنگی و گرفتاری و همه اینا منجر به بیکاری هم بشه، این ابزار رو استفاده بکنم برای اینکه بگم با این 16 ساعت کاری که ما داریم در 7 روز هفته انجام میدیم همچنان ما نمیتونیم که خرج زندگیمون رو در بیاریم و یه چیزایی با هم دیگه جور در نمیاد، بنابراین یه تغییراتی، دگرگونی‌هایی باید انجام بده. و این واژه استرایک یا اعتصاب که به کار برده میشه معمولاً از ریشه رزمی و نظامی خودش میاد، به مفهوم توی زبان عادی به مفهوم مثلا سیلی زدن، ضربه ناگهانی زدن، یک جوری هل دادن ناگهان یا آسیبی رو وارد کردن، و توی امور نظامی هم به ضربه های فوری، خیلی سادنلی و فوری و ناگهانی و غافلگیرانه و اینها میگن استرایک. و یا عملیات هایی که ناگهانی انجام میشه، ضربه های کوچک فوری یا میتونه بزرگم باشه البته، ولی این بعداً میاد به عنوان لیبر استرایک یا اعتصاب کارگری یا از این دست اسم برده میشه ازش، و ابزاری بوده که کارگران به صورت جمعی ازش مجبور بودن استفاده بکنن، چون در دوره کشاورزی خیلی همچین حالتی وجود نداشتش و ارتباط فئودال و رعیت به این فرم نبود. ولی در دوره صنعتی یه فرم تازه‌ای از ابزار کار و تولید و همه اینها در جهان شکل میگیره که لازمه کار بسیار فراوانی بود در آمریکا یا در اروپا جای دیگه، و این فرهنگ اعتصاب رو به وجود میاره به خاطر اینکه بخش بزرگی از مردم کارگر بودن و این دوره صنعتی خیلی طول کشید تا به قوام برسه و به جایی برسه. بنابراین اعتصاب و اتحادیه داشتن تقریبا میشه گفت 90% مردم کارگر بودن و بخش کوچکی بود از مردم که مثلا کار به اون مفهوم کارگری انجام نمیدادن، یا مثلا بوروکرات بودن، تکنوکرات بودن، زمیندار بودن، فئودال بودن، یا مثلا در رده سیاستمداران و اینها بودن. ولی برای اینکه این یک الگوی گسترده‌ای بود و همه مردم زندگی ها به صورت کلان درگیر کارگری بودش و تقریبا مثلا اهالی یک محله همه با هم در یک کارخونه زغال سنگ، کارخونه آهن، ریختگری یا هر چیزی کار میکردن، بنابراین این فرهنگ جا میفته، بخشی از امر روزمره میشه. در جاهایی که این دوره سخت انقلاب صنعتی و تبدیل فرهنگ زندگی به گره خوردنش به فرهنگ کارخونه رو نداشتن، خب اون فرهنگ اعتصاب به اون شکل نگرفته و ما با اعتصاب با دوره‌های مدرن و جدیدش روبرویم. اما اعتصاب به تنهایی خودش که امکان برانداختن حکومت یا از بین بردن نظام سیاسی یا از این جور چیزا رو نداره، بلکه اعتصاب کاری که میکنه بی‌ثباتیه، انستابیلیتی به وجود میاره. بی‌ثباتی در زمینه‌های گوناگون شما میتونید به وجود بیارید و مجموعه بی‌ثباتی‌های فراوانه
که این از اکونومیک استرایک سویچ میکنه به پالیتیکال استرایک و باعث میشه که اعتصاب بیاد توی سیاست. به این بخشی که داری میگی میرسم، ولی خب الان خب بخش عمده ای از مردم درسته مثل گذشته کشاورز نیستن، نمیدونم کارگر نیستن، اما بخش عمده ای از مردم در ایران امروز فقیر هستند. بعد این ناگهانی که میگی کی قرار رقم بخوره، که میگی که در یک ناگهان رقم میخوره، قبل از که این دوتا پاسخو بدی یه تاریخچه‌ای هم در مورد اعتصابات و تاثیر اعتصابات در انقلاب‌های جهان اگر بگی ممنون میشم که بعد بیام سراغ ایران امروز خودمون. خب از همین دوره کارگری که ادامه اگه بدیم، تو این دوره ها این نظریات سوسیالیستی رشد میکنه و در مورد ابزار کار و نحوه تولید و ارزش افزوده کارگر و همه اینها فراوان این سو آن سو گفته میشه. به کارگر گفته میشه که تویی که ارزش افزوده کار هستی، تویی که داری ارزش تولید میکنی و اون کسی که داره ارزش رو برداشت میکنه کسی دیگریه و تو اگه کار نکنی ارزشی تولید نمیشه. اون ابزار به تنهایی نمیتونه کاری انجام بده، منتها یک کسی انحصار اون ابزار رو به دست گرفته، تو رو هم برده کرده و داره استثمار میکنه و بنابراین از رابطه کارگر و ابزار کار و بالانسی که بین این دوتا به وجود میاره داره پول در میاره و تو اگه بتونی اینو بشکونی میتونی که سهم بیشتری به دست بیاری. و اومدن مثلا حالا خیلی رادیکال و خیلی یا تندروانه نگاه کردن مثلا به قضیه اینکه مثلا مالکیت رو کلا زیر پرسش بردن، گفتن که اصلا مشکل اصلی مالکیته، که اون مالک ابزار کاره، اگه اون مالک نباشه و ما همه مالک باشیم اون موقع این قضیه بدید نمیاد. ولی از این چارچوب اگه بیرون بیایم، فهمی که کارگر پیدا میکنه از خودش که آقا من نیرو دارم و من میتونم کاری انجام بدم و به هم بریزم این ساختار رو، این باعث دستمایه‌ای میشه که همزمان انقلاب‌های چپی که انقلاب‌های کمونیستی عمدتاً بودن، کمونیستی سوسیالیستی بودن، اینها استفاده بکنن از همین تئوری‌هایی که خودشون دادن. یعنی بخش زیادی از دریافت ما از این که اعتصاب ربط پیدا میکنه به انقلاب ناشی از انقلاب‌های کمونیستی و کارگری یا سوسیالیستی هستش. از اینجا شما هم توی انقلاب روسیه میبینید که این اتفاق افتاده، به خاطر اینکه توی انقلاب روسیه به دلیل اینکه اینها در رقابت، حکومت تزارها در رقابت خیلی شدیدی افتاده بود با اروپا و قدرت نوظهور ینگ دنیای اون موقع آمریکا، اینها خرج‌های زیادی شروع کردن انجام دادن و هزینه‌های زیادی رو به پیش بردن و توی جامعه برزگری روسیه اون موقع که سرمایه‌داری درش رشد نکرده بود، شکل نگرفته بود، پرداخت هزینه‌ها خیلی سنگین می‌شدش و اینجوری می‌شد که مجموعه ای از فشارهای سنگینی که مثلا نزدیک 2-3 دهه داشت به مردم می اومد تا تزارها بتونن خودشون رو نوسازی بکنن، روسیه رو نوسازی بکنن و این کار رو با فشار به زارعان و برزگران در واقع انجام میدادن، این رو بشکنن و بیارن وارد اعتصاب‌ها رو به عنوان ابزارهایی به کار ببرن، روسیه رو عملاً بی‌ثبات بکنن، اقتدار رو از دست دولت در بیارن. به خاطر یه فرقی که داشتش آمریکا با روسیه اینه که کارفرما در روسیه دولت بود عمدتاً، ولی در آمریکا یا در کشورهای که سرمایه‌داری هستش، چون شرکت ها هستن، یک راست ضربه به دولت نمیزنه. میتونه باعث بی‌ثباتی در کشور بشه ولی ضربه یک راستی به دولت نمیزنه. اما در جایی که اقتصاد به شدت دولتیه، اعتصاب برای شرکت دولتی یک جور اعتصاب بر علیه دولت شمرده میشه و بعدش هم این که اگر نظریه‌ای هم که اون موقع بوده که حالا نظریه کمونیستی بوده، همزمان کار و دولت و سیاست و همه رو در هم آمیخته بوده، این دستمایه این میشده که این خشم کارگری گره بخوره با ایده های کمونیستی و بره به سمت اینکه تزارها رو بندازه. میلاد، دیگه بی‌ثباتی که داری میگی، خب اغلب این بی‌ثباتی ها منجر به انقلاب ها شدن، همونطور که اشاره کردی تک تک انقلاب هایی که در تاریخ، یعنی اغلب انقلاب هایی که در تاریخ رقم خوردن که اعتصابات نقش مهمی در اونها داشتند، انقلاب های کمونیستی، انقلاب های کارگری، انقلاب هایی با تفکرات چپ بودن، مخصوصا داخل روسیه و اینجور چیزها. آیا این میشه این گونه تعریف بشه که الان که مردم از اعتصاب‌ها در ایران، از اعتصاب پرستاران، از اعتصاب بازنشستگان، کامیوندارها حمایت نمی‌کنن به این خاطر که دنبال انقلاب کمونیستی نیستن و دنبال یک انقلاب ملی هستند، یا اینکه نه؟
خب برگردیم حالا به نقش خود اعتصاب نگاه بکنیم. اعتصاب در فهم امروزی ما یک گونه ای از رفتار جمعی کنشگرانه هستش، یعنی رفتار جمعیه که بیشتر نه به شکل یک سازمان کاملی که مثل اینکه کارمند داره و یا سازمان نظامی که رفتار گروهی تولید میکنه، اون شکلی نیست. رفتار جمعیه، ولی رفتار جمعی که کنشگرانه هستش. کنشگری به چه معنی؟ اکتیویستیه به این مفهوم که منفعت و سود یک گروهی رو دنبال میکنه. یک گروه سودبری رو میاد جمع میکنه که میتونه آموزگاران باشه، پرستاران باشه، رانندگان باشه، سربازان باشه، هر گروهی که از یک کار مشترکی یا از یک موضع همانندی سودی رو میبرند و منتفع میشن و زندگیشون به اون خیلی وابسته هستش، اینها با هم یک منافع یکسانی دارن. این منافع باعث میشه که اینها همگروه بشن و بخوان کاری انجام بدن. بنابراین این کنشگری، حالا اونجوری که تو ایران میگن صنفی یا کاری پیشورانه، این دستمایه این همکاری ها میشه. این همکاری ها یک راست توی جهان امروز به نظام سیاسی ضربه نمیزنه مگر اینکه گستردگی پیدا بکنه. این قرارم نیستش که ضربه یک راستی الان ما انتظار داشته باشیم بزنه، چون همونجوری که گفتی ما یه فرهنگ اعتصابی نداریم که بعدن شکل گرفته باشه. اونایی هم که دارن اینو بعدن اومدن تو قالب سندیکاها و اینها براش قانون گذاشتن و شما الان اعتراض بیرون یا اعتصاب بیرون از سندیکا نمیتونی داشته باشی و اگر داشته باشی برات چیز میگم. فعالیت سندیکایی که اصولا در 4 دهه گذشته نبوده و نه، اشاره من به اون بخشی از مثلا جهان غرب هست که دیگه اعتصاب ها از حالت همبستگی های کارگری و ناگهان و خودجوش بیرون اومده و تبدیل به ارگانیزیشن های سندیکایی شده و سندیکایی که با کارفرما صحبت میکنه، اگه به توافق نرسه تهدید به اعتصاب میکنه و بعدش اگه توافق نرسید اعتصاب میکنه و ادامه میده. مثلا اگه سندیکا اعلام بکنه ما 3 روز توافق کردیم که اعتصاب داشته باشیم، هر کسی تو اون 3 روز نیاد حقوقش و همه اینا سر جاشه، ولی معمولا که نه، همیشه این شکلیه که اگر یه کسی روز 4م هم نیاد یا روز زودتر هم نیاد، اون از حقوقش کم میشه و یا به عنوان اینکه سر کار نیامده یا به هر حال سرپیچی کرده اینها توبیخ میشه و از این دست شمرده میشه و داخل اعتصاب شمرده نمیشه. بنابراین حق اعتصاب ارگانایز شده و برنامه ریزی و قانونی شده، ولی در ایران ما هنوز اصلا نه امکانش رو داریم نه به اون جا رسیدیم که اونقدر ما اعتصاب های زیادی داشته باشیم که حالا سندیکاها قرار باشه اینها رو ارگانایز بکنن و اصلا همچین ساختاری به وجود نیامده. اجازه این 40 سال اجازه نداده. یه پرانتز باز کنم، نگاه کن این که میگه که خب نمیخوام وارد بحث سندیکاها در اروپا و اینجور چیزها بشم، میخوام بیشتر در حوزه ایران باشم، ولی موضوعی که در مورد سندیکاها در اروپا داری اشاره میکنه، خب اون سندیکاها در اروپا وقتی که میان 3 روز اعتصاب میکنن یا 4 روز اعتصاب میکنن، این یه توافقی است که با دولت میکنن و دولت این آوانتاژ رو میده که اینا 3 روز اعتصاب بکنن، حقوق رو پرداخت میکنه به خاطر اینکه نارضایتی وارد خیابون ها نشه. جان و کارفرما و دقیقاً بله، یعنی واسه ایجاد یک بالانس ولی در اتفاقی که در ایران داره میفته، پرستارها هیچ گونه توافقی با دولت ندارن. دولت توانایی این رو نداره که بخواد نمیدونم اون کارهای مدیریتی انجام بده یا حتی بیاد آوانتاژی بده یا حتی ارگانی وجود نداره که برنامه ریزی شده باشه. خیلی خودجوش دارن میان. در روزهای گذشته دیدیم که چگونه نیروهای امنیتی با پرستاران برخورد کردن. چند پرستار خبراش منتشر شده که مورد ضرب و شتم قرار گرفتن. این اتفاقات در ایران نمیفته چون هم فرهنگش وجود نداره، هم در 4 دهه گذشته اصلا فعالیت سندیکایی در ایران نبوده به خاطر اون وضعیت دیکتاتوری که در جمهوری اسلامی هست و عملاً فعالیت‌های سندیکایی به باور من یک منیجی بین دولت و اون سندیکاست که وسط رو بگیرن، نه اینور اذیت بشه نه اونور اذیت بشه، حالا به یه جایی هم برسن. ولی نکته‌ای که الان هست مثلا در این اعتصاباتی که پرستاران بازنشستگان که الان فکر کنم 2 سال 3 سال هست مدام دارن اعتصاب میکنن و یا دیگر اصنافی که دارن اعتصاب میکنن، مثلا گروه‌های چپ و گروه‌های کمونیستی که خیلی هم مدعی هستن و خیلی هم سر صدا دوست دارن داشته باشن و نمیدونم خیلی ادعا دارن، اینها هم هیچ نقشی ندارن، یعنی اصلا عملاً وجود ندارن. یعنی اون اعتصاب کنندگان اصلا اینها رو به هیچ
نگاه میکنن، اصلا باوری بهشون ندارن. اینا واسه خودشون این سری صحبت ها میکنن، یک سری حرفا میزنن، یک سری فعالیت ها میکنن، اما میبینیم کسانی که اعتصاب کردن اینها رو به هیچ اصلا نگاهشون نمیکنن، اصلا به هیچی اصلا آدم حسابشون نمیکنن که بخوان باهاشون مراوده‌ای داشته باشن یا اینکه کار گروهی انجام بدن آنگونه که مثلا در گذشته وجود داشته. مثلا در انقلاب 57 هم میبینیم که اعتصابات بخشی از اون حرکتی است که حالا اون شورشیان 57 یا انقلابیون 57 یا هر چی که می‌خوایم اسمش رو بذاریم انجام میدن، رقم میزنن. یکم در مورد این صحبت بکنم. قبل از اینکه هم صحبت بکنیم یه نکته هم اشاره بکنم که در روزهای گذشته خیلی ها فرقه جنون شروع کردن صحبت کردن که نمیدونم صندوق اعتصاباتی که شاهزاده رضا پهلوی گفت چی شد و شروع کردن تمسخر کردن و شروع کردن حمله کردن و اینها. اون صندوق اعتصابات اصلا به مرحله اجرایی نرسید، به این خاطر که دولت بایدن همکاری نکرد. اون صندوق اعتصابات در صورتی میتونست رقم بخوره و شکل بگیره که دولت امریکا همکاری بکنه. اون بحث تحریم ها یعنی یه بخشی رو، یک استثنایی رو قائل بشه واسه تحریم ها، چون اگر این کارو میکردند بدون تردید دچار مشکل میشدن در امریکا و موضوع تحریم ها بود. میشنوم نظرتون. آره، شما میتونید با CIA یا FBI هم درگیری پیدا بکنید تو آمریکا، ولی با IRS نمیتونید درگیری پیدا بکنید. خطرناکترین بخش آمریکا IRS و مسئله تحریم و مالیات و اینکه این گردش مالی و اینها رو اگر نتونید 100% تمام باهاش به توافق برسید، هیچ کسی وارد ریسک رویارویی با IRS نمیشه. شما میتونید با هر نهاد دیگری به هر حال دادگاه برید، کلنجار برید اینا، ولی IRS داستان خودشو داره. و ترجمه بر اینه به جای که بیان مثلا نقد بکنن به دولت امریکا که چرا نمیدونم این کار اتفاق نیفتاده، اینجوری نشده، برن پرسشگری بکنن. به قول خودشون خب خیلی هم رابطه دارن، مدامم که با مقامات سیاسی امریکا دارن قهوه مینوشن و نمیدونم فلان کارو میکنن، اینور میرن و اونور میرن. آقا یقه اونا رو بگیرید، چرا یقه شاهزاده رو دارین میگیرید که قدرت سیاسی در حال حاضر دستش نیست و دولت امریکا این قوانین مجوزها رو صادر نکرده و همکاری رو نکرده. نظرتو در مورد اون چند تا موضوعی که گفتم میشنوم. نکته دیگهش اینه که جمهوری اسلامی اگر پول داشت، یه مقداری پول جور میکرد میداد به همه، یه جوری قضیه رو ساکت میکرد. ولی جمهوری اسلامی به مفهومی دولت نیستش. یعنی شما اگر به همه دولت‌های جهان نگاه بکنید، یکی از کلیدی ترین بخش‌های دولت بانک مرکزیه، ولی برای جمهوری اسلامی بانک مرکزی فقط یه چیزیه که به هر حال امور رو بگردونه. کلیدی ترین بخشش سپاه پاسدارانه و از این منظر دولت نیست، بلکه یه دولتی رو ناچار داره میگردونه تا فعلا امورش بگذره و بتونه ازش پول در بیاره، ولی بره کارهای خودش رو بکنه. و مثل اون مردی میمونه که یه خانواده‌ای داره ولی خانواده اصلیش جای دیگه هستش، ولی یه پول نیاز داره برای اینکه به مردم نشون بده که من یه آدم خانواده دارم، ولی در اصل آدم عیاشیه و با مثلا روسپیان میگرده و اینا. ولی از طرف دیگه برگردیم روی قضیه اعتصابات. در مورد حزب کمونیست کارگری که گفتی یا کمونیست ها یا اینها اگر رو هم رفته در نظر بگیریم، اینا توی بخشی تلاش میکنن که نفوذ بکنن، از جمله بیشترین نفوذشون توی اون کانون صنفی فرهنگیانه و اونجا آدمایی دارند و به شدت کمونیستن، به شدت طرفدار تجزیه طلبان، به شدت حتی تو سر اون داستانی که دوتا فرانسوی از کمونیستای فرانسه که حالا طرفدار سندیکا و فلان و این بازی‌ها بودن پاشته بودن اومده بودن ایران، صحبتایی بودش که اینها در واقع توی تله امنیتی بودن، یعنی اون بازی و ارتباط گیری با کمونیستای دیگه و طرفداران نمیدونم اعتصاب و سندیکا و اینجور چیزا که اونا رو بکشونن به محافلی در ایران، بعد جمهوری اسلامی اونا رو بگیره و بعد بتونه امتیاز بگیره از دولت فرانسه که یه کارایی بکنه. اینا یه هماهنگیایی پشتش بوده که در واقع یه تور امنیتی که اینا دارن بازی مشترک با هم دیگه اون تو میکنن، یعنی اطلاعات ایران و یه سری چپ‌ها، تجزیه طلب‌ها اینها. و شما بیانیه‌ای هم که اونجا میده، شما همیشه بیانیه‌های جنجالی، بوی فرقه‌ای و بوی نمیدونم این که فراتر از قضیه ملی یا قضیه کارگری یا فرهنگی و اینا میتونه باشه. ولی اونو که بذاریم کنار که یک بخش خطرناکیه توی جریان‌های سندیکاها و اتحادیه‌ها و از اینجور چیزا، توی
57 اگر نگاه بکن که یه انقلاب بود دیگه، برای چرخشی بودش، یک انقلابی بود، المان‌های چپی اسلامی کاملا درش بودش و شما سال 56 با 59 رو که مقایسه بکنید دو تا جامعه کاملا متفاوت دارید، یه جامعه منقلب شده دارید و این نشون میده که شما یکی از ژرف‌ترین انقلاب‌ها رو اتفاقا داشتید. ولی از این منظر اگه نگاه بکنیم انقلاب‌ها در سال 57 دامن زننده به بی‌ثباتی بودن، یعنی اون بی‌ثباتیه اگه اعتصاب‌ها یا انقلاب‌ها؟ اعتصاب‌ها، ببخشید اشتباه لپی بود. اعتصاب‌ها دامن زننده به بی‌ثباتی بسیار فراوانی بودند که نیازه که یک انقلاب داشته باشه، یک دگرگونی سیاسی اجتماعی داشته باشه تا بتونه انجام بده. به خاطر اینکه شما ثبات داشته باشید یا اصولا لنگر ثبات باشید که هیچ تغییری صورت نمیگیره. تغییرات خیلی آروم و همه چی آروم، رو به راه، مرتبه. تغییرات خیلی کم و اندک هستش. اما اگر شما فکر می‌کنید که اینجا کار نمی‌کنه، باید اون بی‌ثباتی خودش رو نشون بده. وقتی که به بحران میرسه، بحران رو نمیتونه اون سیستم ناکارآمد کنترل بکنه. برای همینه که طرفداری از تحریم یا اعتصاب در همین راستا هستش که جنگ نشه و بعد جامعه خودش وارد کنش بشه که بتونه اینو دگرگون بکنه، این ساختار سیاسی رو دگرگون بکنه. برای همین نباید این چشم داشت رو از اعتصاب ها داشت که اعتصاب ها به تنهایی اگر فراگیر هم بشن، اگر همه ایران همه اعتصاب بکنن امکان انداختن حکومت هست. نه، به تنهایی اینا یه عامل خیلی مهمی هستند ولی تمام کننده کار نیستند. حتی نیاز زمینه کار رو فراهم میکنن به عنوان اینکه بی‌ثباتی رو گسترش میدن تا نیروی سیاسی بتونه کارش انجام بده، تا نیروی در خیابان بتونه کارش انجام بده. الان که نیروی در خیابان نیست، اعتصاب چی کار میکنه؟ اعتصاب به ارگانایز شدن مردم کمک میکنه، فرهنگ اعتصاب رو جا داره میندازه. اینکه آقا میشه شما در سالهای گذشته نگاه بکنید، از اعتصاب آموزگاران، رانندگان، تو بخشای شرکت‌های اقماری شرکت نفت و جاهای مختلف اعتصابات خرد رو داشتید که دو تا الگو داره که دو تاش برای ما خوبه. یا اینکه اعتصاب کلا شکست میخوره، هیچ دستاوردی نداره که این به خشم بیشتر عمومی و به اینکه خشم رو بیشتر متوجه دستگاه سیاسی میرسه و نشون میده که خب مشکل دقیقاً جای دیگه ای هستش. یا اینکه جمهوری اسلامی میتونه مثل قضیه نیشکر هفت‌تپه اینو یه جوری ماسمالی بکنه، حل بکنه، یه امتیازاتی بده، کارخونه رو دوباره از بخش خصوصی پس بگیره و حقوق کارگران از بودجه دولتی پرداخت بکنه و همه اینا، که باز هم اینجا یه بردی برای مردم هستش که نشون میده که شما میتونید اعتراض بکنید، یه هزینه‌هایی هم پرداخت بشه ولی دستاورد داره، میشه که یه کاری کرده، شما میتونید که فشاری بیارید و کاری انجام بدید. این عقب نشینی رو ما توی جمهوری اسلامی از تقریبا 5-6 سال گذشته داریم میبینیم، قبلا نبودش و سعی میکردن که سریع بگن که این همش ضد انقلابه و این همش از بر علیه جمهوری اسلامی است و اینا همه اسرائیل و آمریکا اینا دارن ارگانایز میکنن و سازماندهی پشت این اعتصاب ها و اعتراض ها اونا هستن. ولی از این جایی به بعد دیگه دیدن نمیتونن، یه ایده ای اومد که آقا ما یه جوری کنار بیایم با اینا و اینا رو به افزایشن و اگر ما همه اینها رو اجازه بدیم رشد بکنن و این خشمشون گسترش پیدا بکنه و زیرزمینی بشه، ما با یک ضربه محکمتری روبرو خواهیم شد که نمیتونیم دیگه کنترلش بکنیم. بنابراین اومدن از این راه که حالا یه امتیازهایی بدن و کارایی انجام بدن اومدن جلو و تا حالا هم تقریبا تو این کار انجام، مثلا تو قضیه کامیوندارا اومدن وعده لاستیک و وعده افزایش سهمیه سوخت و یه سری چیزای دیگه و یا نمیدونم تعدیل هایی در بارنامه ها انجام دادن که راننده ها راضی بشن. حالا بماند که راضی نشدن همچنان، ولی همین تا اینجا فقط وعده دادن، یعنی که بر اساس وعده پیشرفت جمهوری اسلامی، یعنی کار اساسی نکرده که رضایت اعتصاب کنندگان رو به دست بگیره. کارایی کرده، یه امتیازهایی داده. وعده داده، وعده امتیاز تعریف نمیشه که. نه مثلا توی نیشکر هفت‌تپه کارخونه رو اومدن عوض کردن سیستمشو کلا و اومدن مثلا نیشکر هفت‌تپه کسی که خودشون گذاشته بودن و ورداشتن، یکی دیگه از عوامل خودشون رو گذاشتن. اون نیشکر هفت‌تپه به کارگران واگذار که نشد که. نه دیگه، ولی اومدن به یه توافقی رسیدن. حالا میخوام به این برسم که
این فشار آوردن و این وادار کردن جمهوری اسلامی که شما میتونید اینو بهش فشار بیارید، نترسید، بیاید جلو، حرفتون رو بزنید، فشار بیارید، اعتصاب بکنید و بتونید که امتیاز بگیرید، اینجا هم باز به نفع مردمه. به خاطر اینکه این همینقدر که الان شما این اعتصاب ها رو میبینید، این تو مثلا 5-6 سال پیش اینقدر گسترده نبود. اعتصاب ها، یه اعتصابی ما داشتیم، اعتصاب شرکت واحد بودش که خیلی سر صدا کرده بود و این و اونور حرف زده میشد و اونقدر کم بود و اندک بود و اون برخورد به شدت امنیتی که جمهوری اسلامی باهاش انجام دادش با این قضیه کارگران شرکت واحد اتوبوس رانان، و دیدش که نه، قضیه به شدت امنیتی شد، زیاد شد، گسترده شد، هی داره دامن زده میشه. بعد اومدن که از اون دوره به بعد اومدن که یه برخورد نرمتری داشته باشن و کنار بیان، با عواملشون تلاش بکنن که یه بازی‌هایی رو انجام بدن و این باعث شدش که رشد کرد اعتصابات. ولی اون اینا احساس میکنن که اون ضربش رو دارن میگیرن اعتصابات رو. البته در کوتاه مدت اگه نگاه بکنیم، آره جمهوری اسلامی حکومت کوتاه مدته، ولی در بلند مدت این که اعتصاب ها آموخته میشه، قرار نیستش که از همین اعتصابی که الان داره پرستاران انجام میدن ما فرداش بریم مثلا یک انقلاب ریوایتلایز بکنیم و حکومت برگرده، ما حاکمیت ملیمون رو به دست بیاریم و نه، اینقدر سریع نمیشه انجام بشه. ولی این که این تمرین انجام میشه که این اتفاق بیفته، این برای ما خوبه، چون تو نظریه بازی ها ما شاید اینجا حکومت یه بازی رو انجام میده، یه امتیاز میگیره، ولی ما 2 امتیاز میگیریم. و ما میلاد به نکته خیلی درستی رسید، چون سال آخرم دقیقاً در همین راستا بود. تا قبل از اینکه سال آخرم رو بپرسم چند تا نکته رو اشاره کنم در مورد بحث نیشکر هفت تپه که گفتی. یه جغله ای رو که خود حکومت گذاشته بود، نیشکر هفت تپه رو دستش داده بود، اونو برداشتن، یه عاقل دزد رو جایگزینش کردن. در مورد بحث سندیکا هم که گفتی، اونقدر چپ‌ها که فقط ادعا دارن، چپ‌ها که فقط دارن جعل تاریخ میکنن، جعل روایت میکنن، جعل کف خیابان‌های ایران رو میکنن، اونقدر قدرت نداشتند که حتی بتونن سندیکاهای فعال در فرانسه، سندیکاهای کارگری، سندیکاهای نمیدونم سندیکاهای متعددی که در فرانسه هست رو بتونن همصدا با خودشون بکنن که اون سندیکاها بیانیه بدن، حمایت بکنن از اعتصاب‌هایی که این روزها در ایران هست. این نشون میده که چپ فقط ادعاست، چپ فقط فریاده و هیچ کار عملی نیست و هیچ گونه قدرتی نداره. برخلاف این که در انقلاب 57 خب اون زمان چپ بودن مد بود، حتی چند دهه بعدش هم باز چپ بودن همچنان مد بود. اون زمان تونستن یه مقداری از سندیکاهای نمیدونم فرانسوی و کشورهای اروپایی رو واسه اون انقلاب، شورش، هر چیزی که اسمش هست، در 57 ایران رقم خورد، اون رو تونستن همصدا بکنن با خودشون. آقا سال آخری که ازت دارم دقیقاً در راستای همین صحبتی که داشتی می‌کردی، الان مردم از اعتصاب کنندگان حمایت نمی‌کنن بدون تردید. با توجه به شناختی که نسبت به جامعه ایران من دارم، الان کسانی که اون صنف‌هایی که اعتصاب کردن وقتی که میبینن حمایت مردمی رو ندارن، رفتار قهری از خود نشون خواهند داد. در نتیجه در اعتراضاتی که مردم در آینده شکل خواهند داد و کف خیابان‌ها خواهند اومد، دیگه اون پرستاران، اون کامیوندارا، بازنشستگان همصدا با معترضین نمیان، یعنی به عنوان یک صنف نمیان، به عنوان فرد وارد اون اعتراضات میشند، به عنوان یک فرد شروع به شعار دادن و کف خیابان میان، کف خیابان بیستن و شعار بدن. اما در اون قالب نمیدونم صنفشون دیگه حضور پیدا نمیکنه. مثلا در 1401 ما ندیدیم که مثلا بازنشستگان یا نمیدونم کامیوندارها یا مابقی گروه‌ها و اصنافی که اعتراض کرده بودن کنار مردم باشند. یکی دو تا مثلا معلمین بیانیه دادند، فقط در حد بیانیه و اینها بود. خب به خاطر اینکه میدونید وزارت اطلاعات اصلا یه نماینده اونجا میشونه برای گروه‌های صنفی، راننده‌های تاکسی، راننده‌های کامیون، گروه‌های مختلف صنفی. اینجا همیشه یه کسی هست بهش میگن نماینده وزارت اطلاعاته و با اون باید همه چیز هماهنگ بشه. برای همین امکان این که اینا بیانیه بدن و یا کاری انجام بدن و یا بخوان که تهدیدم میشن همیشه که شما کار صنفی میکنید، بیشتر از این جلو نرید، وارد کار سیاسی نشید، وارد کار سیاسی بشید جرمتون سیاسی میشه، اقدام علیه امنیت ملی میشه اینها، و بنابراین در همین چارچوب صنفی بمونید. حتی مثلا راههایی هم پیش پاشون میذارن که اگه میخواید اعتراض بکنید این کارو بکنید، اون کارو بکنید، مثلا میتونید اینجا مجوز بگیرید برید تظاهرات بکنید.
و حتی خودشون یه کارایی هم میکنن که بتونن که آروم بکنن قضیه رو و کمک بکنن اصطلاحاً. ولی امکان این که اصلا اینها بخوان در رویدادهای سیاسی بزرگ در سطح ملی بخوان که همکاری داشته باشن به شکلی که از طرف نهادشون بیانیه‌ای بدن و اون گروهی که تابع نهاد هستن رو سازماندهی بکنن و بیرون بیارن، ندارن. اصلا امکانش به این شکل وجود نداره، به خاطر اینکه در چنبره وزارت اطلاعات هستن اینا. ولی از این منظر که اینها سازماندهی رو یاد میگیرن میتونن جلو بیان. یه نکته‌ای هم در مورد اون انقلاب یا شورش بگم. شورش که به نظر من نیست، حالا خیلی‌ها میگن شورشه، به نظر من شورش نیست. از منظر حقوقی بر علیه حکومت پادشاهی مشروطه فتنه شده، یعنی سدیسیون شده و جرمه، و از منظر جامعه شناختی یا انقلابه. و توی اگر ما میخوایم که برگردیم اون سدیسیون رو پس بگیریم برگردیم، یه نکته‌ای که هستی که اعتصاب‌ها رو باید همه رو به رسمیت بشناسیم. یعنی جامعه باید سعی بکنه همدلی بکنه، اما راه همدلی خیلی موجود نیست. یعنی پرستاران یا آموزگاران یا رانندگان چشم‌داشت هایی دارن که دقیقا خودشون نمیدونن خیلی وقتا که بقیه باید چه کار بکنن با اونها همدلی بکنن، یا چشم‌داشت اینو دارن که شما هم فشار بیارید، شما هم اعتصاب بکنید و شما هم بیایید جلو. ولی فراموش میکنن که خب وقتی که مثلا کامیوندارا اعتصاب کرده بودن، پرستارا کجا بودن؟ به خاطر اینکه ما هنوز توی تمرینیم، هنوز ما یاد نگرفتیم که مثلا این سازماندهی این که این اعتصاب پرستاران شکل بگیره ماها به درازا انجام میده. اینجوری نیستش که یا بیشتر از 1 ساله که اینها به شکل جدی دنبال این قضیه هستن که آقا ما باید یه فکری به حال این قضیه بکنیم و دیگه آب از سرمون داره میگذره. و بقیه نمیتونن کاری که اینها تو 1 سال انجام دادن تا به امروز رسیده رو انجام بدن. یا راننده های کامیون هم این شکلی نبوده که تو 1 روز متوجه شده باشن که لاستیک ندارن و یا مشکل بارنامه دارن یا چیزای دیگه، بلکه به مرور اینا کنار هم میاد. اون پرسیپیتیتینگ فاکتورها اونقدر کنار هم جمع میشه، یعنی فاکتورهای رسوب تا به نقطه رسوب میرسه. ولی خب بقیه همه همزمان در اون شرایط نیستن. مثل اینکه مثلا سراوان و مثلا مردم میرفتن پاسکاشو میگرفتن و انتظار داشتن که خب شما کرمان و یزد و خراسان جای دیگه هم بگیرید و که ما که یه شهرستان کوچیکی رو تونستیم پاسکاشو بگیریم، بقیه کشور هم زنجیره‌ای دومینووار سقوط بکنه. ولی واقعیت اینه که به این شکل نیست. راحت سطحی که باید به بی‌ثباتی برسه خیلی بیشتر از اینه و ما الان توی بخش‌های کوچیک داریم تمرین می‌کنیم، اعتراض خودمون رو به حکومت نشون میدیم، ناسازگاریمون رو نشون میدیم و ناکارآمدی حکومت رو داریم به رخ می‌کشیم. یه اتفاقی که این وسط میفته از پس اعتصابات این که دولت نبودن جمهوری اسلامی داره مشخص میشه. یعنی همینجوری بیشتر مردم دولتگرای ایران به این باور میرسن که خب این واقعا دیگه هیچ کار دولتی نمیتونه انجام بده. یعنی در مقام دولت بودن که این کت دولت بودن رو تنش کرده جمهوری اسلامی به مفهوم استیتی که اومده کشور ایران رو میگه من میخوام اداره بکنم، نه در اون قامته، نه این توان رو داره، نه میتونه و بنابراین به ناچار باید دگرگون بشه و جاش یک دولت بیاد بشینه و اینه که اعتصاب ها کمک میکنه. بنابراین اعتصاب خوبه، انقلاب یادمون باشه که پر از فاکتورهای همش هم باید انجام بشه. این 100 پله داره که هر 100 تا پله شما باید بالا بریم و نمیشه فکر بکنیم که اونی که مهمتره رو ما انجام بدیم یا دم پله 99 هم وایسیم تا بقیه 99 تا پله رو طی بکنم و ما مثلا فقط پله آخر رو طی بکنیم بریم اونور و سرود پیروزی بخونیم. نه، نیاز به بی‌ثباتی بسیار گسترده داره تا دولت فرو بیفته و نیروی سیاسی بتونه اون رو دگرگونش بکنه. قبل از اینکه این 1 دقیقه صحبت پایانی، قبل از که 1 دقیقه صحبت پایانی رو انجام بدی، به باور من همون نکته‌ای که میلاد اشاره کرد نکته خیلی درستیه. سیستم امنیتی در جمهوری اسلامی چون یک سیستم امنیتی نداریم، چندین سیستم امنیتی داریم، سبب میشه که این تکه‌های پازل به یکدیگر نپیوندن، قطره‌ها به یکدیگر نپیوندن و حالا اون مسئله است که میگه دریا بشن و اینها. خب نقش نهادهای امنیتی رو خیلی جدی باید گرفت، نقش فرقه جنون، نقش افراد امنیتی که در رسانه‌های بیرون هستن. به هر حال
رسانه‌های سعودی و مابقی رسانه‌ها میتونستن نقش خیلی درستری، نقش خیلی بجایی و در نقطه درستی بایستن در کنار اعتصاباتی که این روزها پرستاران کردن. اما داریم میبینیم که خب حالا یک اشاره کوچکی میکنند، حالا در حد یک گزارش شهروندی یا در حد میدونم داخل یک خبر بگن و اینها، ولی خب بولتن‌هاشون رو واسه موضوعات دیگه میذارن، واسه حمله به شاهزاده رضا پهلوی میذارن، واسه حمله نمیدونم به ملی‌گرایان میذارن که روزها و هفته‌ها بشینن بولتن درست کنن و گزارش درست کنن، راست افراطی و نمیدونم برنامه مستقل بذارن در مورد راست افراطی و چپ افراطی و نمیدونم چپ میانه و راست افراطی و چپ افراطی هم نمیگن. ولی خب داریم میبینیم در مورد اعتصابات هیچ گونه کاری نمیکنند. و باز هم میگم که این عدم اتحادی که وجود داره که بخش عظیمیش سیستم امنیتی و نقش رسانه هاست سبب رفتار قهری خواهد شد در آینده. اینو اطمینان دارم، اینو مطمئن هستم که جامعه یعنی این گروه هایی که اعتصاب کردن رفتار قهری حتما نشان خواهند داد. همونطور که میلادم اشاره کرد، مثلا زمانی که بازنشستگان یا کامیوندارها اعتصاب کردن، پرستاران همون موقع معترض بودن اما حضور پیدا نکردن، زبونم نچرخید. 1 دقیقه صحبت پایانید میلاد. خب دگرگونی سیاسی اگر ما میخوایم که از رویدادهای کنشگرانه پیشورانه به یک دگرگونی سیاسی برسیم، اون خواسته های پیشورانه باید به یک خواست سیاسی گره بخوره، به یک خواست ایجابی سیاسی. اینکه ما جمهوری اسلامی رو نمیخوایم، 100 سالم شعار بدیم، حتی جمهوری اسلامی اونقدر ضعیف بشه که مثل حکومت سومالی بشه، میتونه فرو نریزه همچنان. بلکه باید یاد اون باشه که جمهوری اسلامی زیر پای اقتدار آلترناتیو خودش نابود میشه و اگر ما اقتدار آلترناتیو را نسازیم خوبه. اعتصاب یک گونه ای از نافرمانی مدنی هستش و منتها این نافرمانی مدنی بازاری به گونه‌ای باید برسه به بخش‌های بوروکراتیک و اونقدر گسترده بشه که از بخش بوروکراتیک و دیوانی ما، اداری ما، نفوذ بکنه به بخش نظامی ما و در اون حالته که ما صحبت از بین رفتن جمهوری اسلامی و نابودی اون زیر پای اقتدار آلترناتیو میکنیم. بنابراین خواست سیاسی باید همواره در کانون خواسته های ما باشه تا به یک دگرگونی گسترده و انجامین منجر بشه. زنده باد میلاد آقایی که همیشه از مصاحبه کردم با میلاد لذت بردم. قبل از اینکه برنامه رو تموم بکنم چند تا نکته رو اشاره بکنم. لایو های رادیو آبادان از دوشنبه تا جمعه هول و هوش ساعت 10 به وقت ایران آبادان یعنی پخش میشه. برنامه زنده داریم داخل یوتیوب سینما رکس. برنامه رادیو آبادان به شکل لایو الان دیگه برگزار میشه. میتونید حضور پیدا کنید اونجا داخل برنامه، بیاید صحبت بکنید، چه تصویری چه صوتی. بچه‌ای که ایران هستن که بدون تردید صوتی خواهند اومد، بچه‌ای که بیرون هستند تصویری میان. بیاید کامنت بذارید، در موضوعات و در بحث‌ها شرکت بکنید. مجله تصویری سینما رکس صدای ملی گرایان و ایران دوستان است. لایک کنید، کامنت بذارید، در سوشال مدیای خودتون به اشتراک بگذارید. کسانی که از طریق پیپال میخوان کمک کنن میتونن پایین اونایی که از طریق پیپال میخوان کمک کنن داخل اینستاگرام و توییتر دایرکت بدن تا مشخصات پیپال رو بهشون بدم. اما کسانی که میخوان کمک مالی بکنن پایین سوپر چت و تانکس رو میتونن بزنن تا از مجله تصویری سینما رکس حمایت مالی بکنند. و ما در پایان ملت شریف ایران درد و بلاتون به جونم بخوره. ملت شریف ایران بی قضا بلا باشید. ملت شریف ایران مرواتون به همه روزه. ملت شریف ایران پرستاران رو تنها نذارید. کف خیابون که هستن وقتی دیدید از کنارشون عبور میکنید لبخند نزن، برو فیلم نگیر، برو کنارش بیست، دستتو بذار تو دستش، بهش بگو که هموطن من و تو داخل یک کشور داریم زندگی میکنیم، دردمون یکیست و یک چیز رو میخوایم، اون هم نبود جمهوری اسلامی است. جنگ زده تک تک شما محمد تنگستانی هستم، شاعر و روزنامه نویسی که به زودی زود در شهر خودش آبادان و کشور خودش ایران برای شما برنامه خواهد ساخت و در ابتدای هر برنامه خواهد گفت اینجا آبادان است. علامتی که همتون میشنوید اعلام خطر یا وضعیت قرمز است و معنی و مفهوم آن این است که حمله هوایی انجام خواهد شد. محل کار خود را ترک و به پناهگاه بروید.